عزیز، خوش آمدین به چینل افغان پلیت. امروز من میخوایم براتون کیک مربا دار آماده بسازم. کیک بسیار خوشمزه است. لازم این کیک بسم الله الرحمن الرحیم. مواد لازم این کیک 6 دانه تخم مرغ. تخم مخلوط میکنیم. یک قاشق غذاخوری از ونیلا، یک پیاله شکر 200 گرم. شکر که انداختم خوب میکس میکنم باز که آب شود. اگر میخواین کیکتون پربرکت شود همه نمک اضافه کنین. یک پیاله شیر 200 میلی، پیاله روغن 200 میلی، 6 قاشق غذاخوری جواری میده. آرد جواری را اضافه میکنم به خاطر که کیک خوشمزه شود. دو قاشق غذاخوری عرق گلاب به خاطر خوشتم کیک اضافه میکنم. یک قاشق غذا آرد سلف رایزینگ، یک نیم قاشق غذاخوری بیکینگ پاودر، کیک مخلوط میکنیم کاملا مواد کیک مخلوط شود. روی قالب با روغن کاملا چرب میکنیم. بعد پیش داش روشن کنین. داشتان کاملا داغ باشه. کیک به داخل قالب مندازم. درجه حرارت باید 160 یا 160 باشه. با داش میمانم به مدت 20 دقیقه.
نان کیک آماده شد. وقتی از داش کشیدن به 1 ساعت بانیم که سرد شود. من مربای توت زمینی را دوست دارم. امروز من استفاده میکنم. هر مربا که دوست دارین استفاده کنین. تشکر که بیننده بودین. خدا کنه خسته نشده باشین. ویدیو خوشتون آمد؟ اگر آشپزی مرا خوشتون آمد، اگر ویدیو خوشتون آمد با دوستایتان شریک بسازین. لطفاً سابسکرایب کنین، لایک، کامنت. اگر خوشتون آمد کامنت کنین. ویدیو جور میکنم براتون. خداحافظتان دوستای عزیز.